Ai, sciocche. شلوارا عوض شدن نبردین شلوارا دامنی عوض شدن یه پیش می‌بری بالا اون از خیابون سر کوچه پتو بدم خارجی آقا اومدیم با ایشونو صندلی اومدین دوباره بفرما با گوشتا سموسه هست فعلا سه تا نوشابه خودم فلافل آره بفرما با گوشت بعد گرم و تازه یوتیوبه فلافل با گوشت بره بفرما بهداشت خط قرمز اومد بفرما یوتیوب فلافل 5000 با نه 5000 بازی دستکن یاری بکنه دست یکی دید دهن بفرما همه رقم همه مدل عید شما مبارک بفرما آقا بالا آج خانم حاج آقا بفرمایید تست کنید تستش رایگانه بفرما بندری مخصوص به سرویس آقا بفرما میچینه های گرم و سرد بفرمایید فلافل تازه بفرما فقط 150 دلار فقط 150 بفرما
سلام خوبی؟ گرم 71 गर्मी नजर आ نه بابا نه زشته بابا عزیزم زشته بابا قربون برم زشته ببخشید صاحب شما این؟ یه ذره راه برو آقا